مردم موصل عراق با عواقب جنگ درگیر هستند. ده‌ها هزار نفر جان خودشون را از دست دادند و تعداد زیادی از اجساد هنوز زیر آوار خانه‌ها مدفون هستند. یک سال پس از سقوط داعش، موصل همچنان شهری ویران است که زندگی در آن با خطر دائمی مواد منفجره دستساز و هزاران جنازه مدفون شده زیر آوار جنگ همراه است. با وجود ویرانی حاصل از جنگ، نزدیک به 800 هزار تن از ساکنان موصل به شهر خود بازگشتند. مهمات منفجر نشده شهر را تبدیل به بمبی ساعتی کرده است. به گزارش سازمان ملل متحد، پاکسازی موصل می تواند دهه ها زمان ببرد. محمد 28 سال دارد و با راه اندازی کسب و کار بستنی فروشی زندگی در موصل را از سر گرفته است. او می گوید ما 8 ماه پیش برگشتیم. ما کار می کنیم اما اقتصاد در رکود به سر می برد. به آب و برق احتیاج داریم و دولت باید خانه و مدرسه بسازد. درگیری در موصل تلفات و خسارات سنگینی در میان غیر نظامیان بر جای گذاشت. از سوی دیگر بازماندگان نیز آثار جنگ را همراه دارند. از زمان تصرف شهر توسط داعش در سال 2014 54 هزار تن از مردم موصل زخمی شدند. عادل عبدالغنی و دختر 11 سالش ندا یکی از مجروحان این جنگ هستند. دو فرزند دیگر وی نیز در اثر انفجار جان خود را از دست دادند. وی میگوید همراه بچه‌هایم بودم و می‌خواستم در را باز کنم که انفجار ما را پرتاب کرد. من بیهوش شدم. یکی از دخترانم در بیمارستان و پسر 3 ساله‌ام در راه جانش را از دست داد.